اشکان داخله، آقا یوسف هم داخله. آقا یوسف هم اینجاست؟ آقا یوسف هم اومد. مثل تا خواهشه رو دیگه بریم بش داشته میدونم یاشته همیش. خب تو به من خبر نداری؟ الان چند وقت دخترتون رو ندیدی؟ خیلی تا داری. من او روز ستایش اومدیم بگیریم وقت اینا رو میبریم. حالا می آواشمان ببرم. ما گفتیم پیش هم باشیم اینا. ممنون دست در نکنه. خیلی ممنون. موقع خیلی بحثه میتونی جای بریم. کنم وقت خواهی نرویستاش فکریم برسنی بحث دیگه. کن که بحث شنیدنه هوا خیلی اینویه در کاشی هست سره بعد در کاشی سره میته آیخشه بگیر خیلی برف اومده میتیم بره زای ما رو میتیم بره بسید نفر اون وقت داریم داخلی کوهستان داریم خیلی هم برفی هم خیلی برفی هم باید یه آلم برفی درست کن داخل حیات
خودمون سن یارم برفی درست کنیم دیگه. خودشون خواهی چیزی درست کنم آقا اشکم یه خواهشی داد داخل با خودت بیا تا چیزی درست کنی آره یه چیزی بیا با خود خیلی بسیار والا داره چه میشه کنه خیلی خوبه میدونم اصلا اینو بیاره بیا از اون بیا پا نه پری پاد بشکنه میتونی بیا بیا میخوام بقید دیوار رازش کنم که نیفته آقا اصلا Esta second. بیا جلو تونه اینجا Non sei tu? Ja. Ja. Nou, dan moet ik.
sen değil mi? میخوام بزرگ Gitti هاوی هاوشن راست کن نه بزرگش کن ماشکینی عوض کن هاوشن راست هاوی دونیست می هاوی کلش یک میشه هاوی نه اون نشکنی عوض کن زیان نه اصلا چرا چرا اینجا راست کردی استاد؟ ها؟ خوب شد بسر خوی هستی تو چه هستی ببینم ببینم تابرین داخل که اقتضای درست کنی کشم درارم کفشت درا ها یه داخل شاید درست کنی شلی شده الان تو برای شلی دیکنی و تو زنم کنتو شلی دیش کردی ایگه با مردم مونه بابنده اما بدنی تی شلی نیدیش ایزان آب پاکرمیتش آقا شامپوش اینو خویش گرمت بو چیزی نبود
اشکان خیلی برفی ها. Sto یکی برفی. ها Sto یاد. حالا برفی رو تو راست. فعلا سرد هوا. برفی رو تو راست. کشی زیزه. ها؟ کجا؟ اینجا. خب برو بیرون برو چی؟ یواش اگر خیلی برو بیرون یواش برو باز. باش نمی. آه سکر باش نمی. برف چی میاد هوا سرده. کسی از خونه میزنه بیرون. از او زد. خب ببین چیه؟ برو در باز کن تا من بیام. برو در باز کن تا من بیام. یاد. یاد. برو بیرون. تو بگو چی هستم تا من بیام. مردم عدیس باز مردم عدیس. برو نگاه کن. شست. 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 چیه؟ تو چی هستی؟ در باز کن میگه اشکم ببین چیه میشناسه. سلام آقا یوسف. سلام استاد. حالت داره؟ استاد خوبی؟ استاد سلامتی؟ مخلص باشه. چه خبر؟ سلامتی. کجا بودی؟ از دیوارا داخلی برگ با اینا. هیچی میسری بزنیم و من هیچی کنیم. ما در خدمتی. آقا اشکم اینا رو از یوسف بشی. ما بشو می اصلا تو دم راه. بیا داخل آقا یوسف بیا داخل. استاد من بچه راست کنی ها. اینا داشتی درست می‌کردیم یه برف دیگه گفتیم برای یه غذا درست کنیم بخوریم. یه هوا سرد بود. بیا داخل. عباس عبدالو عباس آقا اشکم به داخل. نمیتونم دست استاد خود چه دارم؟ آه بشین. لشکری درست کنم؟ آره شیر برنج دارم درست کنم. تازه خبر آقا یوسف خبری نبود. سلامتی استاد. نه اش خبری نیست. ستا میرم اینا بذار بیا پیش یوسف. زیده میشه آره اینا که بزن داخل یختا باید استاد برد. بیدار حرف بده دارم. چیه حرفت چیه؟ الان میرم بخور. داماد اشکان چه بو بیدی؟ عزیزم بوده الان میشه تو خودش شما اونو نخیر ستا اکید دیسی پاکی میشه بابا چه گایی اسم ما آقا یوسف ها به هم دایره اون بالایه خیلی آدم پرستیه خدا مستدش کنن خیلی چی بی؟ نمیدونم اسمش چیه میگی استا میگی اما بیزم سالش کنی استا این بولس بالا اسم اشکان ابو ها؟ ابویا آقای یوسف داخلی برف و بارون اینا از این شیربرنج خوبه برای سرما با برنج آره دست در نکنه برای همین معدن دست در نکنه چی ها دی آقا اشکان داشتیم اینا رو درست می‌کردیم دی اومدیم اینجا برق هم خیلی داری ها نه من نمیخوام من میرن نمیخوام
بذار برات نه تعریف. اصلا باید زده کنی مکردم درگی آه. شنگ بخدا من نباتی انجا افشی باید نه بجرو دی چی برای افش اما چی تو؟ باشه مو بودیش اشی دیجی آه شد. من بیام تمام ببینم چی نه. بیا عشقم بیا نه تمام هرچی هم باشی پیش روزه بگیم. یه. نگاه کن نگاه استیل زنگو نگاه با تو مرجو قشمین دازاره چیه؟ چیه های افشینه سلام حالت داره خوبه؟ سلامتی تو سرما خوبه؟ سلامتی خیلی ممنون ما چیکار خیر. می‌کنی خوبی سلامتی سلامت باش ممنون اشکان کجاست بارون سومه اشکان داخله آقا یوسف هم داخله آیسلام اینجاست آقا یوسف هم اومد بیا داخل تا من داره ببندم هوا سرده برو داخل اشکان بده بیا چه خبر بیا اشکان داخل چیکار می‌کنی خوبی سلامتی سلامت باش سلامت باش چیکار می‌کنی بیا داخل خوبی بیا این مسیر رو بریم دست در نکنه آش می‌کنم آقا یوسف هم ورده بود برامون سلام آیسه خوبی سلامتی سلامتی بیا داخل دیدی اینجا آره تازه دیده سلامتی خوبانه بیا داخل آقا اشکان کشی من استاد بعد هم زیاد اومده زیاد آره. اصلا زیاد اومده من بازار تا زور این وانه تا داخل بندر آوردم تو قبلا داخلی خودم بودی؟ آره همونجا بودم دو به زور پا شدم آقایم رفتم بیرون آقای برادر کمک من غذا بیارم برات یا میوه بیارم برات نه بذار غذا بیارم برات بدش یا هرچی بردی شیرونه درست کردین؟ آره دست در نکنه بلند نکنه برای سرما دست در نکنه سلامتی من است شما بگو اومدی به استاد سر من؟ نه من چی کنه کویلا یه بیرون خوبه من شاید من آره وسیله بردم منده میشه بعضیش کنیم تا برف بارون بیا خاطر جمع بود واسه چی؟ یا پیش ما باید یه پیش هم بشینیم باش میخوری؟ نه من نه میخوری؟ اون وسیله رو بردم واسه تو عشق پس اول سیگار خودش بده به آقا یوسف واسه نه حالا تو غذا درست میکنی استاد؟ شیربرز خودتو درست کردی؟ تو آشپزی هم چه ماهری؟ آره من میتونم یه تا آبرنی درست کنم درست آشپزی کار نه ولی خیلی ماهری تو آشپزی کن تا بدش کن وقتی مثل تا قاشق زیگو بلیمون بش این چی بپزید این چیزه انگار رفتی تو کله پذیر خودش رو هم کلشون پوتی منده بله هم ساله بالا داریم خدا متخلش کنه اصلا همسایه؟ چیه؟ همسایه خوبی هم نیست خدا متخلش کنه الان زمان نمیچشی زمدی یا بذاشی بکیسه اصلا جست
میگم آقا این تو شهر وسیله خیلی جیرونه اصلا هوسی جیرونه هوسی 20 لیتر بنزین به من داد میدونی چقدر شد من پریروز خریدم 20 لیتر بنزین گرفتم چقدر شد لیتر 5 تومن شد 100 تومن 100 تومن؟ آره بله خدای چی نبود 20 لیتر 5 تومن اون بنزین؟ آره پمپ بنزین گرفتم آقا اشکام بیاد نه اینجا داخل شهر چه هر 20 کیلو بده 200 تومن بیاد خب چی زنده شما خودتون اینجا نمیخورید من مادی من اشکام دارم مادی بچه های شهر داخل پیشی اشاره ها نمیشیم خدا متشکرم کنیم بعد چیزه میگم اینا دیگه نیومدن اینجا ایزاد مزاحمت کنن این نامادری ما اینا خب بیان چیده بودیم نکنم یه بار اومد بسپر یه بار اومدن رفتن اومدن اینجا هم آره بشینیم سنه ساختمونه دوزویز مادره اینا بازی سنن هم دزدیدن؟ سنه خونه دوزید بازم با معمول مزی گفت یا امضا کن این قلانه تیر اگه سند رو دزدیدن نه چی الان میان خونه رو ازتون میگیرن نه اومده میزاد اشکان ازش دوزیده الان سند رو ازش گرفتین ها؟ آره بعد الان دیگه مزاحمتون نمیشه؟ نه یه 7 روز چند روز میتون زودو نکیسی خیلی خوشمزه دست بدن سیدنه که مرسه خود من از بخش آقا یوسف بخش ممنون دست دادن که غذا خوشمزه بود واقعا دستپختتون نمره 20 آره دیگه اون په فصل چهار دیگه نیست نه؟ دیگه نمره ما 20 دیگه په فصل بسکوت چهار نیست بابا اشکان تمام اینا رو بشورم من یه تیوب اون میتونم میده بازی تیوب چیه؟ تیوب واسه سفره بازی؟ ها برو بیارش ببینش خواست میگی ایمیل کن آقا اشکان وقتی میشه با سنجوک یه هاون بیارش؟ یه هاون چیه؟ واسه سفره بازی؟ ترسناش این میره تو گیره بشید باش؟ چند بار دیگه آقا اشکان بریم به چک بوز کنم بشید باش؟ آقا اشکان الان بریم بیرون سفره بازی کنیم؟ این کربوبی سبزی خب بریم من سامن بیرون بیرون بریم بازی کنیم؟ کاری جوان سایدو بوی آقا اشکان یه پروفسور بسکوت برداشتی تو؟ نه برداشتی خدا مرسدس کسی بردشون کار چیه؟ خب چیزه بریم؟ ببینی الان بازی من آقای سه میکشیم اینه بریم؟ آبه بریم بریم بابا اینجا کجا اینجا میفرسن اینجا بله. سفره نیست بریم میخواد تو کوهستان باشه آقا اشکان میخوای بری بیرون خودت برو بازی کن من کار با مهندس دارم مثلا تنظور دامه نه جریان شماره ماشین اینا هم با مهندس صحبت کنم جریان سیم درسته اشتباهی آره با من کار داری استاد؟ آره من دارم کار دارم اشکان شما بریم بیرون بازی اصلا آقای سه تا بریم بیا برم بگیرن نزنی بزن بریم بازی کنیم بیا برم یواش بیزن ایستاد بیزن بعد یون ایست هنی ایست کن ساکت باش آره اتاقه
نیستی برام برم بیرون خب کی بابا ها؟ کیو اصلا نره گره بازی که گره بزنی از جد بیار استاد بعد صحبت کنیم من میخوام داخل وقت رو نگاه کنم ببینم وقت و همین که پدرش ما صداگویه خب یه وقت بیرون نمیتونه بیاد آب بیرون خدا پدرش ما ترکیده نه سر جا میخواه بریم بیرون هم بریم بیرون مشکلی نگاه بیرون حالا ندام از آنها ذره تست هاي قرنا كحوت زي قريك آه بس چیکار می‌کنی؟ استاد رفتی استاد نه نزنی چیه درست کردی؟ من گفتم بیاد من کار دارم رفتی با این بازی کنی نه من یادم رفت شما بریم بازی کنید اینا دارم بازی میکنن خودت هم سبوی نکن آره از این بهتر خود سبوی بودی یا حالا متصدش کنی مثل همین بودی مهندس بیا اینور بزن من اینجا میمونم بیا اینور خودتو بزن من بزن نکنی نکنی نکن مهندس تمام کنید من میخوام با استاد صحبت کنم شما بریم بازی کنید عباس شهر بلا بزن تو این درده سینه بیا خب نکن شما بریم بازی کنید خب بریم شاد دادن بازی کن خب بگو استاد بکنید مهندس بیا ازا تا باید بگم ازشی تام نخور خودت بزنی به اون را که من نفهمم اینا این نامه پداش ماشی که ستاش رو بنداد گفت این مال ماشی امیره اینم نوشته امیر خب دیروزم بردمش پاسگاه نشونش دادم درست این شماره ماشین میگه لیلا این داده به پسرش مهندس هم میدونه میشناسه تو چرا خبر به من ندادی؟ این شماره آره این شماره ماشیشه راست این کمیاته پداشه ببین این پداشه میدونم نوشته امیر خب تو چرا به من خبر ندادی؟ تا الان که موقعی که برف گرفته من نمیتونم جایی برم چیزه من چیزی بهت بگم اینجا بهت میگم خب بگو نه اینا که دل نمیفهمن اینا تو به این آدم برفی نداره اینا برفی گوش نداره که مثلا بگو بشنفه میگم آه این استاد راستیاتش من از لیلا خانم خوشم اومد درست خوشت بیای مشکل نداره افشین من و تو همکاریم ما همیشه همدیگه رو میخوایم چند سال با همین ما میخوایم اگر میخوای مثلا دختر من میخوای من چند سال دنبالش میام اصلا پیداش نشدم خدا مطلعش کنه هیچ داشته پسرش خدا مطلعش کنه الان این چیزه بعد این آمو امیر و این ابوالفضل دارن اذیتش میکنن یا امو امیر چه آشغالی چه رفتی کارت کرد دونا دارن اذیتش میکنن خب من هر چی میرم اونجا میخوام اونجا بدزدمش نمیشه خود نشون من برش اصلا خونه اصلا میخوام از نشون اونجا من بره نزاتش بدم خدا وکیلی من نظرم اینه میخوام از اونجا خب میخوای نزاتش بدی به من بگو من میرم میارمش یک عروسی توپی هم برات میگیرم اگر همدیگه رو خواستی اگر نخواستین هم تو بخیر ما به سلامت همینطور رفاقتی ما داریم واقعا حرف درستی میزنی من میدونم چی میگی واقعا شما هم جای پدر الان دیگه هر چی باشه شما پدرشین ولی من فکر میکنم میگم حالا شما برین سراغش منم میرم سراغش خب آقا هر کدوم رو مهندس، آوردیم اینو یه ذاتش چیزی دادیم داره. اگه تو آوردیش نه پیش من اگه من آوردمش هم میام پیش خب مهندس یه چیزی دارم من که بلند نیستم من داخل این شهر مثلا این خونه رو که دارم کرایه دارم میدم خونه که در زلفایی که سنشه بردن سیشه بردن این مادت اینا از می من اینجا نمیتونم زیاد برم بیرون بیام درست در حد 10 دقیقه میتونم برم مثلا در مغازه یا اوریور برم اما تو زاش نشون بده یه روز بهم بگو این شماره ماشین من برمیدارم هر جا باشه پیداش میکنم ماشینش به پلیس هم دارم کلامتری هم بهش گفتم به ظلم آدم ربایی این کارو میکنی میگیریمش امیرم میگیری اما چی باید باشی تو باید همکار ما باشی که مثلا دست کمچی باشی که بگیریمش درست مشکل نداره چیز استاد من یه حرف داشتم. او وقت بعد ستایش شما اصلا راضی هستین که من بخوام من قبول دارم قبول من داری؟ قبول دارم آره دست در آره من قبول دارم دست آره در من قبول دارم
اما یه کاری بکن خدا هنم مثل کنه چی کار چی. درسته. من میدونم این آم امیر همشو داره اونو اذیت میکنه. اصلا لیلا خودش من گفت آم امیر رو اولتر دارن منو اذیت میکنه. آمو امیر چه خریه ابوالفتح سجیه. میگم آقا هر چی باشه اینا دیگه رفته. آره اینا رو باید پوستش بچنی. اونا رفتن ازدواج کردن. غلط کرده دختر مردم. اگر من رفتم پیش دولت میدونم چه کارش کنم. خب من میگم چیزه. شما اصلا خودتون رو خورد نکنین دیگه. نه تو یه کاری بکن. شده. تو اینو نشون من بده. خونش اینا مکانش نشون بده. الان امروز برفه. نشون بده تا من برم پیشش. مشکل نداره. ها. فقط این که میخوام صحبت در مورد من نکنید که اونجا بری ارچی نمیدونم لیلا رو میخواد نه اصلا من اگر رفت موزای توری نمیخوام بگم اصلا من این دختر میادی میخوام یه کاری کنه که دوزچی آره فقط لیلا بیایه. اگر چند وقت دخترتون رو ندیدی؟ خیلی تالایی. من او روز ستایش اومد اینجا خدای را بهش ندارم گفت یه خبر خوبی دارم اینا دیگه همین نامه رو بهم داد که نشونه دادم. خب درست نمیدونم این نامه پلاچ ماشی گفت دخترت این ماشی این صاحب ماشی امیر اسمشه بردش داد به پسرش. من رفتم چلامتری نشون چلامتری دادم به یه خاطر. من میگم باید یه کاری کنیم اونو نجات بدیم. اون لیلا خانم اونجا داره اذیت باش من دارم بهتون میگم باید کار کنیم که نجاتش بدیم. آره از اونجا بکش بیرون. حالا تو یه کاری بکن اگر تو تونستی ببریش میارش پیش من هر موقع جای همجیر کردی و کمک خواستی خودم میام. یه روز قبلش زن به خبر بده بگو من میخوام فردا برم این کار کنم. من اگر برم اونجا لیلا رو ببینم ما که همدیگه رو خیلی تالا ندید. ولی چیزه من واقعا دلش واسه شما تنگ شده هر چی باشه شما دیگه پدرش. ولی واقعا میدونم الان شما چه دردی میکشین. میخوام اینطوری باشه. الان بیا بریم داخل بتام داخل آقا اشکان اینا رفتن داخل بیا بریم داخل تا برات بکنم. آقا اشکان خب بندمش آقا اشکان این کار درست نکردی؟ کار درسته آقا اشکان اینا مره آمده است؟ اینو میذاری در پاک بلند شو. زنم استاد دارم همین لیلا بود و اینا. استاد اینا داشت میگفت. بفرما هستی همین حرف اون به راه نمیرو. واسه همین حرف مونده بود؟ من خواهی با استاد بود؟ چیز بود تو جریان هم بود. نه استاد قبول کرده دیگه من واقعا دلم میخواد تو دخترم رو بگیری. آره گفت واقعا دلم میخواد تو دخترم رو بگیری و اینا. خواستم کمک چند بوده بیایم اونجا دو نفری حساب کنه برسیم. زنگ بزن تا بگیر. یه زنگ بزنم میاد؟ آقا بسا دست رنه بله سامده آشواش من. آره جرمی با دارم بد برو یا مهندس میگه جای دیگر رو بدارم. آره خواستم من رو همین درد بگم نه که گفتم بیان حرفی بادا. من روزم تا قضا بخورم نسیده مهندس بهم گفت مشکلی نداره میگه حالش هم خوبه اما داشت خیلی چیزی نه پولی نه چیزی هم بهش اونا نمیدم. دارن اذیتش میکنن. اون آمامی لعنتی و اون اولفرز لعنتی دارن اذیتش میکنن. همین چه آدمیه؟ من چیز عمومه بابا شما نمیشناسینی؟ اون عمومه. اومده بود عروسی زلفا و من و زلفا که اونجا تو کوهستان بودی. یادتون نمیاد؟ با مادر بزرگی اینا اومده بود. یادتون نمیاد نه؟ آره خیلی وقت اولش. شاید یه نفر بود که با مادر بزرگ اومده بود. آره یه لباسا بختیاری تنش بود و اینا. اون چطوری مفرفری؟ آره همون. خواهی توی سرش اون نجم مرد بودش که موهاش سر نمیشد. همونه چیزه. خدا مطلعش بکنه او آدم پستیه. الان اونا خیلی یعنی به شدت دارن لیلا رو اذیت میکنن.
حالا اصلا حرفت چی بی؟ نه میخواستم بهت بگم این مهندس راشه بلده میخوام یه روز با اصلا تقریبش کنیم تا کنه کجا میره امیرت بگیریم وقت اینا رو میبریم حالا می آواشان رو برم میخوای برای چای نمیخوری؟ نه نگونو نگونو خب سلامت به سلامت به سلامت عروس خونه تو همون داست آقا نیست؟ آره همون مکوچه ماتا همون بالایی تو به سلامت بعضی مهندسی آدم درست حسابیه واقعا من پسندیدم نه میاد اینجا به شما خوبه. سر میزنه میاد دوباره تو کوهستان به من سر میزنه آره، خیلی بچه خوبه. خب استاد میده من دیگه باید برم واسه شب پیش مونده ممنون ماشین دست نمیره نکنید. اینا واسه زیاد داره دیگه بعد میاد و بعد اونجا زیاد ماشینم نمیتونی بره تو کوهستان نمیتونی بره بشین توش نه ماشین تا یه اندازه میره به 200 مترشو باید پیاده برم تا پیش خونه خب دیگه باید خونه ها خالیه ممنون دست در نکن آقا اشکان خوشحال شدی میخوای بره؟ آره به سلامت آقا اما گفتی پیش هم باشیم اینا ممنون دست در نکنه خیلی ممنون مراقب خودتو باش باشه میخوای خیلی فقط به واسه سلامت. اون موضوع خب چیز باشه تا دخترتون رو از دست اون لعنتی ها نجات بده باشه چشم. آقا خداحافظی به سلامت گم وایس شب پیش موندی من داخل داده خیلی اینم برقی کوهستان هم برقی ممنون دست در خب میخوای بره به سلامت من برم اونجا اون دو تا تو دسته اونجا برم بعد باشه خداحافظ استاد یا به سر میزنم باشه به سلامت نه